درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز جمعه 10 مرداد هست، برابر با اول آگوست 2025 میلادی ارزایشی و این برنامه رو تقدیم حضورتون میکنم. من راست بخواید این سخنرانی که چه عرض کنیم، حالا میریم توی برنامه صحبت میکنم راجعش. سخنرانی خامنه ای، آخرین سخنرانی رهبر فرسودگان دیدم و لازم دونستم یه برنامه مجزا راجبش درست کنم، در حد اشارات فایده نداشت و برای همین تصمیم گرفتم این برنامه رو تقدیم حضورتون بکنم. اول میریم سراغ تصاویر و عکس هایی که از این سخنرانی. در ضمن بهتون میگم سخنرانی های خامنه ای معمولاً نیم ساعت تا 45 دقیقه بود، یعنی نیم ساعتی که نه، اکثرا 45 دقیقه، بعضی وقتا بیشتر، حتی 50 دقیقه، یک ساعت اینا طول میکشید. معمولا اینجوری بود سخنرانیاش، ولی خب این سخنرانی تکبیر شاید توش در یه دونه تکبیر هم وسطش، یه دونه تکبیر بیشتر نداشت و اون تکبیر رو از توش در بیاریم 8 دقیقه به زور با سلام و خداحافظیش 8 دقیقه طول کشید و این خب یک رکوردی بود، یه رکورد زده بود واقعا در کوتاه صحبت کردن توی این سخنرانی و سخنرانی خیلی مورد زیاد داشت. حالا میریم رو تصاویر و عکس‌ها. اول یه سری موردها رو من بهتون نشون بدم و رو تصویر. خب اولین داستان اینه که به هر حال این وسط ماجرا، وسط سالن که جایی بود که همیشه خود خامنه ای میشست، یه منبر گذاشته بودن و خامنه ای خزیده بود یه گوشه نشسته بود. ببینید معمولا سخنرانی خامنه ای حتی برای خانواده شهدا، هر کس که سخنرانی میکرد اینجوری بود ستاپش. من فقط گذاشتم اینو مقایسه کنید، ببینید یه سکوی میذاشتن، یه صندلی میذاشتن، خامنه‌ای میرفت رو اون صندلی میشستن، یه جوری میتونم بگم صندلی قدرت آخوندی. ولی الان اون نه سکو گذاشتن و از اون صندلی هم خبری نیست و یه منبر گذاشتن اونجا، منبر آخوندی گذاشتن و خود خامنه‌ای هم این گوشه نشسته. تصویر بعدی این تصویر هستش که وقتی نگاه میکنید در اون گوشه سمت راست جنتی رو میبینید رو صندلی چرخدار. یعنی ببینید این جمهوری اسلامی به کجا رسیده که دبیر، چه میدونم، رئیس شورای نگهبان، رئیس شورای خبرگان رهبری که قرار رهبر رو انتخاب کنه، خوش رو صندلی چرخدار. یعنی به غیر از اینکه پوشک میبنده، به غیر از اینکه پوشکی هست، بعد با صندلی چرخدار بیارن ببرنش. این تنها تصویری که از جنتی رو صندلی چرخدار در این مراسم منتشر شد و بقیه تصویرها رو برداشتن، یعنی رو خود سایت خامنه ای هم حذف شده. این یعنی تصویر هم فکر کنم اوایل همون دقایق ابتدایی که منتشر شده برداشته بودن. الان رو سایت khamenei.ir این عکس نیست و اون تصویر جنتی از این جنتی رو حذف کردن به خاطر اینکه خب خیلی زشته دیگه، رئیس مثلا یکی از مهمترین نهادها که خود خامنه ای هم انتخاب میکنه اونو، شورای نگهبان به طور مشخص حالا اسمش گذاشتن دبیر ولی همون رئیس دیگه، رئیس شورای نگهبان، رئیس اون 6 تا فقیه آقای جنتی هست که مستقیم خود خامنه ای انتخاب میکنه. ببینید ورشکستگی جمهوری اسلامی که دیگه کسی از این مطمئن‌تر نداره و مطمئن‌ترین آدمش رو صندلی چرخداره. این به نظر من جالب بود. این تصویر جنتی روی صندلی چرخدار. تصویر بعدی تصویر این آقای محسن رضایی. این هم ببینید شما، ببینید چقدر فلاکت باره. این تصویرش رو از نزدیکتر ببینید چقدر تو، یعنی حتی به اندازه نیم ساعت نمیتونه سرشو بالا نگه داره و خودشو حداقل معمولی نشون بده، اینقدر اینجوری تو خودشو در هم و مغموم. و این نماد سپاه پاسداران انقلاب اسلامی هستن. سپاه پاسداران ایشون از اول در رأسش بوده، پاسداران انقلاب اسلامی. یادتون باشه که این پاسداران قراره از خامنه ای، از جمهوری اسلامی محافظت کنن، نه از ایران. و این هم نماد به اصطلاح فرمانده، یکی از فرماندهان زنده مونده و قدیمی ترین فرمانده سپاه پاسداران هم آقای محسن رضایی. این هم تصویرشو که میبینین که یک تصویر نمادین جالبی هست. تصویر بعدی ببینین آخوندی که کنار خامنه ای نشسته تقریبا پاشو دراز کرده. خب
یعنی اون ابهتی که خامنه ای داشت میتونم بگم دیگه چیزی ازش باقی نمونه. نگاه کنید ببینید پاشو دراز کرده، اون طرف هم احمد خاتمی خوابه تقریبا. اینم به نظرم در نوع خودش جالب بود که گرفته خوابیده توی این مراسم. اون بغلش هم محمد رضا عارف هم نگاه کنید ببینید اون چه جوریه، در چه حالتیه. یعنی واقعا همون لشکر شکست خورده هستن. تصویر بعدی تصویر نمای کلی زمان سخنرانی خامنه ای که رفته گوشه کنار جلوی یه ستون وایساده، دور تا دورش هم محافظ. یعنی از سمت چپ تصویر که شما نگاه کنین تا سمت راست 6-7 تا محافظ هستن. در توی جمعیت هم یه سری آدم هستن که تقریبا به صورت مورب نشستن رو به جمعیت هن. یه جورایی اونا به نظر من محافظ هستن، کسایی که ترین دیوار کوتاه وسط تصویر میبینین نشستن و تکیه دادن به اون، اکثرا محافظ هستن. و خلاصه این مطالبی بود که روی تصاویر به نظرم مهم بود، جالب بود. یعنی برای خود من خیلی جالب بود. این سالها حداقل من یه 12 سالی که دارم سخنرانی خامنه‌ای دونه گوش میکنم و حالا حتی این سخنرانی اخیرش هم که من مثلا برنامه روش نذاشتم ولی خب گوش کردم از اول تا آخر. به هر حال این سخنرانی 8 دقیقه‌ای یه چند تا یعنی 5 تا تیکش رو جدا کردم که با هم دیگه گوش بدیم و ببینیم که کجای کار این رهبر فرسودگان. از اولین بخش شروع میکنیم که میگه اصلا برای چی این سخنرانی داره انجام میده. این جلسه تشکیل شد برای تکریم خانواده های عزیز شهیدان و برای عرض تسلیت به همه داغداران این حوادثی که در جنگ تحمیلی اخیر رخ داد. خب کی این جنگ رو تحمیل کرد به مردم ایران به غیر از جمهوری اسلامی؟ جمهوری اسلامی بود که دائما میگه ما اسرائیل از زمین هیچ وقت اسرائیل نگفتش که ما ایران رو حذف می‌کنیم، می‌خوایم نابود کنیم. ولی جمهوری اسلامی دائما همین رهبر ترسو که معروف شد به موشعلی بعد از این جنگ 12 روزه دائما صحبت از حذف و نابودی اسرائیل میگه، حتی روز شمار گذاشته بودن. خب حالا که اسرائیل اومد یه پس کردنی بهشون زد، خودش که اولین نفر رفت زیر زمین قایم شد. یه سری از این فرماندهایی هم که ابله بودن و با طناب همین خامنه‌ای به چاه رفتن، با طناب همین آخوندهای مفخر دزدی که بر کشور چون باطمه زدن به ته چاه رفتن، اونا کشته شدن. نفر اول اونا رفتن و حالا خانواده‌هاشون آورده اونجا که مثلا بهشون تسلیت بگه و این جلسه رو یه جلسه تشکیل داده برای اینکه به اونا تسلیت بگه، اونم به این شکل فلاکتبار. واقعا اونچه که برای جمهوری اسلامی اتفاق افتاد در این 12 روز علاوه بر افتخارات بزرگی که ملت ایران کسب کرد که این رو امروز مردم دنیا هم دارن به اون اعتراف میکنند، جمهوری اسلامی و ملت عزیز ایران قدرت خود، عزم و اراده خود، استقامت خود، دست پر خود رو به دنیا نشان داد. اون چیزی که برای جمهوری اسلامی در این 12 روز اتفاق افتاد این بود که در ساعات ابتدایی این 12 روز تمام فرماندهان ارشدش پر شدن رفتن هوا و کلا از صفحه سیاسی حذف شدن، از صفحه قدرت حذف شدن و جمهوری اسلامی نمیتونست هیچ کاری، یعنی حتی زیر لحاف هم رفتن اونایشون که توی جلسه بودن رفتن و اصلا خبر نداشتن که قرار همچین اتفاقی بیفته و تمام مراکز موشکی و هسته‌ای و همه چی تو این 12 روز از بین رفت. یعنی هر چیزی که جمهوری اسلامی
دائما اینا رو به صورت مثل پیرهن عثمان دستش گرفته و میگفتش که برگ‌هایی که جمهوری اسلامی داشت، موشکش بود و برنامه هسته‌ایش بود، هر دو رو ازش گرفتن. هم تمام صنایع موشکیشو از بین بردن، بخش بزرگیشو از بین بردن، هم تمام اون نتنز و فوردو و چقدر مسخره داستان بود سر این که نمیدونم این در این سطح غنی سازی بکنین، این کارو میشه بکنین، اون کار نمیشه بکنین. و دائما سالهای سال مردم ایران سر کار گذاشته بودن، مذاکرات و از این حرفا. تو این 12 روز، ظرف 12 روز همش از بین رفت، هیچی نموند براشون. اون چیزی که مردم دیدن این بود که رهبر جمهوری اسلامی، همین آقای موشلی، رهبر فرسودگان که الان وایساده کنار ستون میکروفون دستش گرفته داره سخنرانی میکنه، این رفت قایم شد، رفت زیر زمین قایم شد. معروف شد، همه مردم ایران دیدن که در صحنه نبود. تمام فرماندهان فداییش هم فدا شدن رفتن و خودش هم قایم شده بود. این چیزی بود که در 12 روز دیدن و این افتخارات جمهوری اسلامیه و اینا در تاریخ ثبت شده. قسمت بعدی. اگر دیگران از دور چیزی شنیده بودند، از نزدیک قدرت جمهوری اسلامی رو احساس کردند. بله، از نزدیک قدرت جمهوری اسلامی رو همه دیدن که چه قدرتی داره جمهوری اسلامی. رهبرشون گرفت زیر زمین قایم شد و دیگه بقیه ماجرا رو خودتون میدونید دیگه. تمام فرمانده‌هاش هم پر شدن رفتن. آسمان ایران مثل اتوبان شده بود. اسرائیلی‌ها دیگه هر نقطه ایران که دلشون می‌خواست راحت می‌مدن، می‌زدن، می‌رفتن. یه دونه هواپیمای اسرائیلی هم نتونستن یه تیر بهش بزنن. اینا قدرت جمهوری اسلامی بود که همه مردم دنیا از نزدیک دیدن و اسرائیلی‌ها هر جایی که خواستن اومدن زدن رفتن. هر جایی، هر نقطه ایرانی، از مشهد رو زدن، شیراز رو زدن، کرمانشاه رو زدن، تهران رو زدن، هر جایی که دلشون خواست اومدن، از تبریز، همه جا، هر جایی که جمهوری اسلامی یه چیزی زیر زمین قایم کرده بود رفتن زدن. اینم قدرت جمهوری اسلامی از نزدیک بود. این حوادث برای جمهوری اسلامی بی سابقه نبود. این حوادث، این یعنی که بی سابقه بود. بی سابقه بود که اسرائیل مستقیم به ایران، به جمهوری اسلامی حمله کنه و تمام فرمانده‌های ارشد همین آقای خامنه‌ای که همیشه دور تا دورش نشسته بودن، همه رفتن رو هوا ظرف چند ساعت. یعنی مثلا فرمانده‌های حزب الله لبنان حداقل چند هفته طول کشید تا همه رو زدن، یا مثلا حوثی‌های یمن و ماه‌ها طول کشید تا مثلا فرمانده‌اش رو زدن، ولی مال جمهوری اسلامی در چند ساعت زدن. پس بی سابقه بود. و این دروغ همون، یعنی برهان خلف رو استفاده کنین راجع به رهبر فرسودگانی، راجع به آخوندا کلا هر چی میگن بعد برعکسش شد. این بدونین که 100% دروغ و برعکسش درسته. جمهوری اسلامی توانست در طول این 45 سال همه توطئه‌های دشمن رو با تحمل سختی‌هایش خنثی کنه، توانست بر همه دشمنان در این زمینه‌ها فایق بیاد. البته جمهوری اسلامی نتوانست، همون اداره بود که میتوانست. همون اداره که جمهوری اسلامی سر کار آورد در تمام این 45 سال هم مواظب جمهوری اسلامی بود. یادمون نرفته که بعد از 88 همون 1388 اون جنبش که به وجود اومد، خیزش که به وجود اومد و مردم گفتن اوباما یا با اونا، یا اوباما یا با ما یا با اونا، همه مردم ایران دیدن که اوباما با کی بود، یعنی نماد آمریکاست دیگه، با کی بود و دیدن که توی هواپیما پول نقد گذاشتن برای جمهوری اسلامی فرستادن. تمام این آدمای صادراتی که وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی صادر میکرد به آمریکا و اروپا سر از رسانه‌های آمریکایی و اروپایی در می آوردن با حمایت اونها و دروغ تحویل مردم ایران میدادن. مردم ایران سر مردم ایران گرم میکردن و الان هم همون قضیه است. یعنی مردم ایران قشنگ براشون مسجله که کی جمهوری اسلامی نگه داشته. اگر جمهوری اسلامی تونسته در این 45 سال بمونه، به کمک سرویس‌های اطلاعاتی آمریکایی و اروپایی بوده تا الان و کمک‌های مالی که بهش شده به موقع اومدن بهشون کمک کردن، رسیدن و خلاصه اینا دیگه به مردم ایران ثابت شده، یه جورایی میتونم بگم. و اون چه مهم است این است که توجه داشته باشیم که ایران اسلامی بر اساس دین و دانش
بنا شده و به وجود آمده. این دین و دانش هم خوب با هم بررسی بکنیم. دین اینا دینیه که بچه 16 ساله رو میگیرن میبرن بهش تجاوز میکنن، بعد اعضای بدنش از سنش در میارن، جنازه‌شو میندازن، تحویل خانواده‌اش میدن، بعد میاد خودکشی کرده از اون بالا افتاده میشونن یه مش دروغ سرهم میکنن. این دین ایناست، دینی که یه مذهبی که سراسر دروغ و تظاهره. این مال مذهبشون. دانششون هم نگاه کنیم به دریاچه ارومیه، نگاه کنیم به تمام تالاب‌ها و رودخانه‌های ایران، به رودخانه زاینده رود، به سد گوسفند. این هم دانش جمهوری اسلامی، به تمام این راه‌های اشکالدار و ایرادداری که برادران سازندگی همین سپاه پاسداران درست کردن. این هم مال دانششون، دانش خالی کردن جیب مردم، دانش درست کردن مؤسسات اعتباری که جیب مردم خالی بکنه و همه اینا در مردم دیدن جلو چششون که همه حکومتی بود. از اون داستان پدیده شاندیز شما بگیرین که متهم شماره یکیشو گفتم میندازیم زندان، بعد چند هفته آزاد، راست میچرخید، همه مردم دیدن که اینا حکومتی بودن. و مشابه اون مؤسسه کاسپیان که پولای مردم بالا کشید، هرچی مردم رفتن اعتراض کردن مردم رو سرکوب کردن. این هم دانش جمهوری اسلامی بوده. دینشون هم که گفتم دیگه فقط زورشون به مردم ایران میرسه. دینشون جلوی دروغگوها و جلوی این دزدا رو نگرفت. دینی بود که فقط اومد به مردم ایران، فقط با توسری زد تو سر بانوان ایرانی که روسری سرشون بکنه. این سمبل مذهب آخوندها و تظاهراتی هم که تظاهرهایی هم که میکنن دیگه. دائما شاخشون نمیکشیدن برای اسرائیل، به محض اینکه اسرائیل اومد یه پسگردنی بهشون زد در خودشون رفتن زیر زمین قایم شدن. یه دونه آخوند نمرد توی این 12 روز، فقط همون فرماندهان ابلهی که به آتش آخوندا سوختن، واقعا سوختن با آتش آخوندا. اونچه که استکبار جهانی و در رأس اون آمریکای جنایتکار با اون مخالف است، همین دین شما و دانش شماست. دقیقاً مردم ایران هم به همین دلیل با آمریکا موافقن، به خاطر اینکه این دین و دانش جمهوری اسلامی که ایران رو ویران کرده رو نمیخوان. و میبینیم که برخورد جمهوری اسلامی با نخبگان ایرانی چی بود؟ فرار مغزهایی که همین آقای خامنه‌ای اومد گفت خب فرار کنم برم، میخوام چیکار کنیم؟ تمام دانشگاه‌های اروپا و آمریکا پر شد از نخبگان درجه یک ایرانی که نمیتونستن در ایران کار کنن. همین جمشید آره این مثال مشخصشه دیگه. دانشمندی که می‌خواست در ایران تولید انجام بده و فراریش دادن از ایران و راهش ندادن به ایران و مثال‌های مشابه این زیاد هستن. خب مردم ایران اینو نمیخوان. اگه آمریکا این دین و دانش رو میخواد از بین ببره، مردم ایران 100% موافقن باش. در باز بشه شاید که من مطمئنم که بسیاری از دانشمندان ایرانی، بسیاری از نخبگان ایرانی که بیرون هستن برمیگردن میاد تو و در ضمن بچه‌هایی که همین الان نخبگانی که همین الان که دارین این برنامه رو می‌بینین توی زندان هستن با اتهامات واهی. امید کوکبی رو یادمون نرفته چه برخوردی باش کردن. همین بچه‌ها علی یونسی و دوستان دیگه که الان در زندان هستن و نخبگان دیگه که الان در زندان هستن، نوع برخورد جمهوری اسلامی با دانشمندان ایرانی هست. و قسمت پایانی و به کوری دشمن خواهیم توانست ایران رو به اوج ترقی و اوج افتخار برسانیم به فضل الهی. ملت ایران این توانایی رو دارد و انشاءالله به توفیق الهی این توانایی رو اعمال خواهد کرد و به نتیجه خواهد رسوند. و السلام علیکم و رحمت الله. ملت ایران 100% به این توانایی رو دارن و به نتیجه هم میرسن. بعد از جمهوری اسلامی تنها بزرگترین جلوی پیشرفت مردم ایران همین جمهوری اسلامی، همین آخوندهای کثیف هستن که آخوندهای متظاهر مفخری که روی قدرت چنبره زدن روی ایران، پاپت و دست نشانده قدرت‌های خارجی هستن و ایران رو به این روز انداختن و الان هم میخوان 2 مرتبه یه جنگ گنده‌تر را بندازن به پشتوانه همون فرماندهان ابلهی که هنوز چشاشون باز نکردن. انقدر انگار دوختن این پلکای چشاشون به هم دیگه
و نمیتونن چششون رو باز بکنن و ببینن که صلاح خودشون در چی. حداقل حتی عافیت طلبی شخصی هم اگه داشتن کنار جمهوری اسلامی وای نمیسادن. و این هستش که خلاصه بله، ملت ایران قطعاً به جاهای پیشرفت‌های بزرگ خواهد رسید بعد از نابودی کامل جمهوری اسلامی که به نظر میرسه نزدیک باشه. به هر حال این نمایشی که خامنه‌ای اجرا کرد اینجا یک نمایش یک لشکر شکست خورده بود از دید من. ببینید این تصویر محسن رضایی رو و این تصاویر جنتی رو اون گوشه نشسته روی صندلی چرخدار. این نمادی هست، یک نمادی هست از جمهوری اسلامی و خلاصه اینه که باید خوشبین باشیم به آینده و اینکه واقعا این نمایش جمهوری اسلامی نمایشی بود که نشون میده که چقدر جمهوری اسلامی ضعیف شده. اینی که خامنه‌ای میره اون گوشه وای میسه حرف میزنه از ترس، از اینی که دیگه حرفی نداره برای گفتن. واقعا اینم به نظر من در نوع خودش جالب بود. آخرین بخشی که براتون آماده کردم صحبت‌های اخیر دونالد ترامپ بود. فکر کنم پریروز بود این صحبت‌ها راجع به جمهوری اسلامی، یه اشاره کرد به جمهوری اسلامی. اینم با هم میشنویم و ببینیم که و در پایان یه نظر خودم میگم به نظرم که چه اتفاقی در راه هست. با هم دیگه ببینیم اینو. Well, Iran has been acting very badly. They were decimated. Their nuclear capability, that potential which could have happened within 3 or 4 weeks, was decimated. It's been obliterated. The Atomic Energy Commission said the place is just decimated. Now they can start again, but they'd start in different sites because they were hit. I tell you what, the job these pilots did with their B-2 bombers, those unbelievable machines, they traveled 36 hours without stop, and they hit every single target. Every bomb hit they went right down the chutes, and then, as you know, we shot 30 rockets from submarines that were hundreds of miles away, and they hit every target. So they can start again, but they haven't been saying the right thing. I will say Iran has not been saying the right thing. They have not been speaking nicely, and they should be. Well, Iran is... خب میگه که اینا حرف درست رو نزدن. حرف درست این بود که قرار نبود که 2 مرتبه بگم مرگ بر آمریکا، مرگ بر اسرائیل، که گفتن 2 مرتبه. تو همین سخنرانی 8 دقیقه‌ای هم یه تکبیر داشت وسطش، 2 مرتبه مرگ بر آمریکا، مرگ بر اسرائیل داشت توش و بازم 2 مرتبه شاخشونه میکشن. 2 مرتبه خامنه‌ای دم در آورده اومد گفتش که نمیدونم برنامه هسته‌ایمون بعد داشته باشیم، برنامه هسته‌ای. و عراقچی اومد 2 مرتبه توی اون برنامه گفتش که ما برنامه هسته‌ای می‌خوایم داشته. ترامپ هم اینجا گفتش که ما برنامه هسته‌ای رو از بین بردیم. اگر هم می‌خواین شروع کنن بعد برن یه جای دیگه از اول شروع کنن، چون اون سایت‌ها کاملا از بین رفته. یعنی چی؟ یعنی کارت هسته‌ای سوخته. و توی برنامه قبلی براتون توضیح دادم که این کارت هسته‌ای چه ارزشی داشت و برای چه کسانی ارزش داشت. برای کمپانی‌های بزرگ اروپایی و آمریکایی ارزشش، برای کورپوریشن‌ها، همون کسانی که به نوعی ترامپ داره باشون، یا ترامپ و اون گروه ترامپ دارن باشون میجنگن، چیزی که بهش میگن دیپ استیت. و الان هم به هر بهونه‌ای که هست میخوان اینو نگه دارن، بگن نه یه مقدار اورانیوم تو ایران هست و ما نمیدونیم الان کجاست. همش فیلم اینا که این اورانیومایی که اونجا بوده تو فوردو بوده رو در آوردن یه جای دیگه قایم کردن. دروغ همه اینا. و اینی که روسیه قاطی داره خودش رو سعی میکنه قاطی داستان میکنه برای اینکه باج خودش رو میخواد. روسیه دنبال حفظ منافع خودش در ماجرای اوکراین هست و فکر کرده که خب اینم یه بهونه خوبی هست، حالا یه شانتاژی میکنه اینجا، مثلا جمهوری اسلامی و ضمنی حمایتی میکنه حداقل در افکار عمومی برای اینکه بتونه یه باجی در اون قسمت بگیره. ماجرای چین و هند هم همینه، میخوان بتونن نفت ارزونتر بردارن ببرن، در این واپسین لحظات جمهوری اسلامی بیشترین استفاده رو ببرن. بیشتر از همه اروپایی‌ها دارن دست و پا میزنن که هر کاری کردن ترامپ راشون نداد تو این مذاکرات و نذاشت هیچ قسمتی از این مذاکرات بشن که سهمی هم اونا ببرن از میتونم بگم فرصت‌های اقتصادی بزرگی که در ایران هست بتونن سهم ببرن. به نظر من ترامپ بهشون اجازه نداد و تمام این حمایت‌هایی که شما می‌بینین، همه این که نمیدونم
کشور فلسطین رو به رسمیت میشناسن. همه این دست و پا زدن ها برای اینی که بتونن یه سهمی اینجا داشته باشن، بتونن از اون در اون فرصت اقتصادی سهیم بشن. من فکر میکنم دنبال باج هستن همشون. ولی جمهوری اسلامی واقعا با این نمایش که دیدیم روزهای آخر خودش رو داره میگذرونه، شاید هفته‌های آخر خودش رو داره میگذرونه. احتمال داره این سخنرانی خامنه‌ای آخرین سخنرانی باشه و دیگه حتی در این حد، یعنی این نمایش ضعیفی که دیدیم کنار یه ستون خیلی مفلوکانه وایساده بود با میکروفون داشت حرف میزد، حتی اینم دیگه فرصتی نداشته باشه که انجام بده. ببینیم چی میشه در آینده. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه. تا دیداری بعد، بدرود.